تایید صلاحیت داوطلبان نمایندگی مجلس شورای اسلامی در ازای دریافت پول. با وجود اینکه اصل برگزاری انتخابات در ایران با وجود نهادهایی مثل شورای نگهبان اصلا زیر سواله، اما در سالهای اخیر گفته میشد در همین شبه انتخابات هم شورای نگهبان با دریافت مبالغی صلاحیت داوطلبان رو تایید میکنه. روز گذشته اما محمود صادقی نماینده فعلی تهران در مجلس در توییتی رسما این موضوع رو تایید کرد و نوشت در ازای دریافت مبلغی تا 4 میلیارد تومان صلاحیت داوطلبان برای انتخابات مجلس تایید میشه. این موضوع در شبکه‌های اجتماعی با واکنش بسیاری مواجه شد. حسن روحانی رئیس جمهور هم تلویحاً انتخابات بعدی مجلس رو انتصابات خونده بود. در برنامه امشب روی خط می‌خوایم از شما بپرسیم شما شفافیت، صحت و سلامت روند انتخابات فعلی در ایران رو چگونه ارزیابی می‌کنید و با توجه به ساختار کنونی جمهوری اسلامی آیا اساساً امکان برگزاری انتخابات سالم در اون وجود داره؟ بهترین راه تماس با برنامه روی خط برای شما که پیش از این برای ما شماره ارسال نکردید از طریق شماره تلفن‌های برنامه است. کافیست همین حالا تماس کوتاهی با ما بگیرید تا بلافاصله همکارانم با شما تماس بگیرن. مثل هر شب 4 شماره رو خدمتتون عرض می‌کنم که با هر کدوم خواستید با ما در تماس باشید. 202-382-7951، 202-382-7643، 202-203-4584 و 202-203-4268. هر 4 شماره رو با کد 201 آمریکا بگیرید. درود بر شما عزیزان بیننده. همونطور که در مقدمه متوجه شدید موضوع رو اختصاص دادیم اساساً به این که آیا اصلا با این وضعیتی که وجود داره و این اخباری که دیگه به صورت رسمی حتی درز پیدا میکنه اساساً اون انتخابات در ایران انتخابات سالمی است؟ اصلا میشه بهش اطمینان داشت؟ میشه بهش اتکا کرد که بر مبنای اون مردم برن پای صندوق‌های رأی و نماینده مورد نظر خودشون رو انتخاب بکنن؟ به هر حال در واقع نظارت استصوابی شورای نگهبان سال هاست که محل مناقشه بسیاری حتی در داخل خود کشور و بین جناح‌های حاکمیت بوده، اما این نکته که در واقع برای تایید صلاحیت افراد همه چی رو میذارن کنار، طرف اگر پول بده صلاحیتش تایید میشه، ندر صلاحیتش رد میشه، دیگه موضوعی است که در واقع رسما دیروز آقای محمود صادقی نماینده تهران در مجلس اون رو در توییت خودش اعلام کرد، یا میشه گفت یه جورایی از عصبانیتش از دهانش در رفت یا از قلمش در رفت و اون رو بیان کرد. نکته بسیار مهمی است. میخوایم با شما راجع به این صحبت بکنیم و اساساً شما بگید که در همچین سیستمی، در همچین وضعیتی شما باور به یک انتخابات سالم دارید یا خیر. بریم سراغ بیننده هایی که پشت خط هستند. آقای ابوالفضل از زاهدان نفر اول، درود بر شما آقای ابوالفضل. آقای ابوالفضل، با جمعی همه این در واقع صحبت‌هایی که مطرح شده و اساساً حالا مشخص هم شده که نماینده‌ها یا کاندیداها با پرداخت پول صلاحیتشون تایید میشه، اساساً میشه گفت که انتخابات سالمی در دوم اسفند ماه قرار برگزار بشه؟ با درود بر شما. درود بر شما. باید علناً بگیم که وقتی در جمهوری اسلامی آقای کاظمی که 2 دوره نماینده مجلس بوده علنان خودش گفته آقا جان که اون دورم تایید شده، 2 تا پرونده داره تو قوه قضاییه، 1 پرونده محکومیت داره به خاطر به حساب زمین‌خواری، ایشون تایید میشه. علنان میگه من نمیدونم آقای صادقی درون داشت حساب کردن دفتر آقای جنتی رو، دفتر آقای جنتی با 3.5 میلیارد ایشون رو تاییدش کرده. دقیقا با 3.5 میلیارد خود آقای تاجزاده گفتن بنده تایید شدم و تایید هم شدن. ببینید وقتی که همه این مملکت رو شاخ 4 نفر میچرخه که یکیش آقای جنتیه، یکیش آقای لاریجانی هست، مملکت دنبال چی هستیم؟
جلو جلو تایید شده چیا نماینده مجلس میشن، خودشون هم میدونن. بزنم دارم برای دورهای بعدی، خودشون یا شرکت میکنن برای دورهای بعدی، ولی باور کنید دورهای بعدی در کار نخواهد بود. با این روشی که اینا دارن پیش میرن، سال دیگه فکر نمیکنم دلار زیر 25 تومن کسی ببینه و 600 هزار گوشته یا که میگن صادر میکنیم، باور کنیم دیگه نخواهتونه صادر میکنن. مردم الان وضعیت دارن که نمیدونن نمیشترشون چطور تهیه کنن، چطور دیدشون میاد برن رأی دادن که میدونن توش کارن توی لگ. آقای ابوالفضل من یک سوال میپرسم، لطفا خیلی کوتاه فقط مختصر جواب بدید. آیا شما در بین در واقع اطرافیان خودتون در زاهدان که هستید، تعداد افرادی که میخوان برن رأی بدن چقدر هست؟ چند درصد هست؟ باور کنید من اطرافیان ما که باور کنید به درصد نیست که بخوان رأی بدن، چون میدونن که باب رأی که دیدن به هیچ نتیجه نمیرسن و کسانی که میرن اونجا کاری میشن. بابا به خاطر همین دنجی نماینده مجلس تری بردن که آقا جون راجع به این قضیه بحث بکنید، یک نامه از رفتر رهبری اومد آقا خفه شید. بله متشکرم جناب ابوالفضل عزیز. بله خیلی ممنونم، محبت کردید در برنامه، عنوان نفر اولم حضور داشتید و در واقع صحبتاتون رو مطرح کردید. بریم سراغ تماس بعدی که آقای سیامک از ایران هستن. نمیدونم چون یه لحظه الان اسمشون حذف شد، نه مثل اینکه تماسشون قطع شده. بریم سراغ آقای عادلی از ترکیه. آقای عادلی درود بر شما، مختصر و مفید جمع و جور بفهمید که نظر شما راجع به اساساً نفس انتخابات در ایران چیست؟ آیا میشه باور کرد در این سیستم یک انتخابات سالم برگزار بشه؟ روز بر شما، وقت شما هم بخیر. وقت شما بخیر. من خودم چند سال پیش تو کمیته سیانت انتخابات بودم. بله. از این پولایی که میگیرن و پس میدن و پولایی که میگیرن و پس نمیدن زیاد بوده. این انتخابات ناسالم است، از اولش هم ناسالم بوده. الان هم دارم پول میگیرن اینا، آده رو شده. یه چیزایی هستش که یه سری رو بازی نمیدن، مجبور میشن بگن لو بده. مگر این پول دادن پول گرفتن از اول بوده. بله متشکرم. سالم نبود انتخابات. ممنونم جناب عادلی، خیلی متشکرم از شما که حالا به عنوان کسی که خودشون میگه من قبلا در کمیته سیانت از انتخابات حاضر بودم، شهادت میدن که همون موقع هم همه چی ناسالم بود و بر روابط مالی استوار بود. صحبت هایی بود که آقای عادلی مطرح کردن. آقای احمد از تهران نفر بعد روی خط ما هستن. آقای احمد درود بر شما، صحبت های شما رو میشنویم راجع به موضوع برنامه امشب. خواهش میکنم. بله بفرمایید. بفرمایید. آقای احمد صدای شما رو ما میشنویم، بفرمایید. بله بله، پس من صدای شما رو نشنیدم، اشتباه کردم، ببخشید. خواهش خدمت رو عرض کنم که در طول این 40 سال ما هممون به عینه شاهد بودیم که این آقایون به چه ترفندهایی مردم رو کشوندن به پای صندوقای رای. این بار هم آقای روحانی با چه زبان چرمانن با چه خنده های ملیحی داره مردم رو باز گول میزنه. این مردم دیگه کاملا شناختن در طول این چند ماه گذشتن، به طور یقین دیگه باور کردن که اطمینانی به روند انتخابات در ایران نیست. چرا که ما اومدن همه الان ما اگر بخوام یک فلش بک کنیم به حرفای خود این آقایون، این آقایون میگن نزدیک 90 نفر 80 نفر چند نفر رد صلاحیت شدن. بعد از این همین شورای نگهبان میپرسن آقا اینا که رد صلاحیت شدن به چه دلیل رد صلاحیت شدن؟ اینا همه مشکلات به حساب چیز دارن، مالی دارن که به حساب دلیل کردن. خیلی خوب، ما 3 ماه دیگه تا این انتخابات وقت داریم. آیا نباید کمتر از یک ماه آقای احمد کمتر از یک ماه دیگه انتخابات اول برگزار بشه؟ بعد بله کمتر از یک ماه. آیا نباید یک هیئتی بررسی کنی این 90 نفری که الان داخل این مجلس هستن به گفته خودشون مشکلات مالی دارن، آیا نباید اینا رو از ادامه کار من کنن؟ ما به طور کل من خلاصه حرفم در این رابطه اینه که به این سیستم به هیچ عنوان نمیتونیم اطمینان پیدا کنیم، ولی این که به مردم ثابت شد که تمام حرفایی که اینا زدن دروغ محض. بسیار متشکرم، ممنونم جناب احمد از شما. و خدمتتون عرض میکنم که ما پیام‌های صوتی زیادی هم به دستمون رسیده که امیدواریم حالا بتونیم بخشش رو امروز پخش بکنیم.
در این فرصت دو تا پیام صوتی رو بشنویم، برمیگردیم با بقیه دوستان صحبت خواهیم کرد. بله درست، قبلا 2 میلیارد تومان میگرفتن، الان 4 میلیارده. من خودم هم نمیدونستم، 10 سال پیش میرفتم رای میدادم، ولی الان که میدونم حرص میخورم که چرا 10 سال پیش هم رفتم یه بار رای دادم. هیچ وقت در ایران انتخابات سالم برگزار نمیشه، حتی 100 سال بعد. ایران همه هیچ کارم، از اون بالایی بگیر تا پایینی. کار به جایی رسیده است که قبلا ما خدمت برادران پاسدار انقلابی عرض می کردیم انقلاب از مسیر خود خارج شده و کار به اختلاس و دزدی و رشوه کشیده. می گفتن چه می گویی، حرف ضد انقلاب و رسانه های معاند را می زنی، رگ گردنشان متورم می شد. اکنون کار به جایی رسیده که فقهای شورای نگهبان می گویند 4 تا 7 میلیارد پول بدهید بروید خانه ملت. خب اکنون چه میگویی؟ شورای نگهبان که دیگر به دولت ربطی ندارد، در پشتی بیت آقا را دارن میزنن. آقا خودش هم هیچ واکنش نشون نمیدهد، اما برای روسری یک دختر میآید چی؟ در رسانه ملی صحبت میکند. روزی تمام مسئولین در محضر آقا بودند، در رابطه با موضوع فرمودن آقا سفره پهن است همه بخورید، اما مردم نفهمند. ایشان خط قرمزش فقط امنیتی است، کسی علیه امنیت ملی حکومت کاری نکند. این شده نتیجه اش. تمام مسئولین دستشان تو چپاول و دزدی باز است و آقا هم هیچ حرکتی نمی کند. نمونهش آقای خاوری بود که گفتن کشش ندهید. خب بریم در این فرصت یه دوتا تماس اسکایپی بگیریم. آقای فرازی از تهران نفر اول روی اسکایپ ما هستن. آقای فرازی درود بر شما، نظر شما چیست راجع به سوال برنامه امشب روی خط؟ آقای فرازی صدای من رو میشنوید؟ خب کیفیت تماسمون با آقای فرازی مثل که مناسب نیست، چون من صدای ایشون رو که نمیشنوم. بعد بریم نفر بعد که روی خط هستن، آقای رحیمی هستن از ترکیه. آقای رحیمی درود بر شما، صحبت‌های شما رو میشنویم راجع به برنامه امشب. با عرض سلام خدمت شما و بیننده های عزیز. درود بر شما. خامنه ای این باجیه که داره میده به باجیه که داره میده به کسایی که سر کار هستن، چی به صورت مستقیم و چه به صورت غیر مستقیم. این باجیه که داره میده، یعنی باید باج بده تا بتونه حکومت بکنه. این بابایی که میاد 4 میلیارد میگیره و اون بابایی که میاد 4 میلیارد میده، مطمئن باشین که چیزی حدود 60 70 میلیارد میخوره که داره 4 میلیارد میده. در عرض این 40 سال که جمهوری اسلامی اومده سر کار تا همین الان، از همون پایه و اساس و همون ریشش بر مبنای دزدی و سرقت و چپاول و غارت بوده و اصلا اینها به فکر ای که بازسازی بکنن، مملکت رو نونوار بکنن، به مردم برسن که نیستن. اینها فقط توی فکر ای هستن که پول نفت رو بفروشن بخورن، هر کی هم حرف زد بگیرن ببندن بکشنش و یک عده‌ای هم مزدور و جیرخوار استخدام کرده باشن در خدمت ما. سپاسگزارم جناب رحیمی، ممنون. عرض شد که بریم سراغ یک تماس اسکایپی دیگه بگیریم، چون آقای فرازی رو که نتونستیم بگیریم. آقای محمود از تبریز روی خط اسکایپ ما هستن. آقای محمود شما بفرمایید، وقتی که یک نماینده فعلی مجلس از فسادی در این حد سیستماتیک و ساختاری در شورای نگهبان پرده برمی‌داره، آیا شما به صحت و در واقع شفافیت و درستی انتخابات در این فضای موجود باور دارید یا خیر؟ درود بر شما. درود بر شما. ببینید جناب، در ایران به اصطلاح احزاب‌های مختلفی هستند که دو حزب بزرگ کشور به اصطلاح اصلاح طلبان و اصولگراها. اگرچه حزب که نیستن آقای محمود، اینا حزب که نیستن، بیشتر گرایشن، چون سازماندهی به اون شکل ندارن. ولی بفرمایید. حالا
اینا همیشه دعوا سر قدرت دعوا داشتن با هم دیگه، و از اونجایی که ما دیدیم تو مجلس و ریاست جمهوری از هر دو طیف بودند، یعنی یک بار رئیس جمهور اصلاح طلب بوده و بار دیگر اصولگرا بوده، و خود مجلس هم که اکثریت نماینده های یه وقت اصولگرا میشن یه وقت اصلاح طلب، همین دلیل بر اینه که انتخابات در ایران هم آزادانه است و همین که تقلبی درش صورت نمیگیره. حالا پس یه سوال از شما آقای محمود، چون میفهمید که انتخابات در ایران آزادانه است بابت اینکه دو تا گروه و طیف فکری داریم، اصلاح طلب و اصولگرا، آیا اگر کسی نه اصلاح طلب باشه نه اصولگرا، فقط آزاداندیش باشه، متخصص باشه، این میتونه بیاد انتخاب بشه، تایید صلاحیت میشه از سوی شورای نگهبان؟ خب شما اگر سالهای قبل رو در نظر بگیرید و نماینده هایی که ثبت و کاندیده هایی که ثبت نام کردن رو، اگر اون بروشوری که یا اون تبلیغاتی که میدن بیرون رو اگه به خوب مطالعه کنید، بعضی از نماینده ها زیرشون می نویسن که ما مستقلیم و اینا مستقل از شما متوجه نشید. منظورم به اینه که یک آدم متخصصی که ریشش هم ستیقه میزنه، اصلا هم آدم مذهبی نیست، ولی برای کشور به درد بخوره، میخواد بیاد با تخصصش استفاده بکنه در جایگاه نماینده مجلس، تایید میشه؟ خب عرض کردم شما اگه نماینده هایی که اگه کاندیده هایی که ثبت نام، نامزد هایی که ثبت نام کردن رو اگه دقت کنید، توشون هست افرادی که نه اصولگرا هستن نه اصلاح طلب، هیچ کدوم از اینها رو قبول ندارن، فقط همین پایبندی به نظام ولایت فقیه رو قبول دارن و برای خودشون یه تخصصی دارن و اومدن ثبت نام کردن، و از شورای نگهبان هم بارها دیده شده که اینا تاییدیه میگیرن و میان تو انتخابات. خب ممنونم جناب محمود، خیلی سپاسگزارم از شما، یه خورده مکالمه‌مون طولانی شد، ولی خب به هر حال آقای محمود جزو کسانی است که به سلامت انتخابات باور داره در داخل ایران و دفاع میکنه ازش، به هر حال توضیحات ایشون رو شنیدیم. بریم سراغ یک تماس دیگه. آقای مجید از کالیفرنیا روی خط ما هستن در آمریکا. آقای مجید درود بر شما، نظر شما چیست راجع به موضوع برنامه امشب روی خط؟ سلام، درود بر شما، درود به هموطنان عزیز داخل کشور. قطعا انتخاباتی که اتفاق خواهد افتاد جدا از آنچه که در 40 سال گذشته اتفاق افتاده نخواهد بود، یعنی با همون کیفیت، همون نمایش‌های انتخاباتی، و مهم هم نیست اصلا کی بره تو کی نره تو، چون داستان اینه که آب از سرچشمه گله، یعنی اون اصل ولایت فقیه اصلا بی‌معنی میکنه تمام انتخاباتو و افرادی که قراره تو مجلس قلابی باشن. ولی تا اونجایی که به انتخابات و آرای مردم ایران برمیگرده، مردم رأی خودشونو در آبان ماه به طور گسترده دادن، یعنی از سال 88 تا به امروز هر فرصتی که پیدا کردن مردم رفتن در خیابونها و رأی قاطع خودشونو به کلیت نظام دادن. حالا نمایشات انتخابی، این خیمه شب‌بازی های انتخابات، هر چه که میخواهد باشد، این هیچ ربطی به آرای مردم نداره و اون انتخابات واقعی در خیابان‌های تهران و دیگر شهرها نتایجش مشخص خواهد شد. ممنونم جناب مجید، خیلی سپاسگزارم از شما که در برنامه حاضر شدید و نظرتون رو مطرح کردید. بریم سراغ یک تماس دیگه. آقای محمد امین از ایران روی خط ما هستن. آقای محمد امین درود بر شما، صحبت های شما رو میشنویم با موضوع برنامه امشب روی خط. الو، درود بر شما آقای محمد امین، بفرمایید. سلام، ادب خدمت شما. سلام بر شما. خدمتتون عرض کنم یک نکته، این که اول کلن شورای نگهبان صلاحیت خودش مورد تایید ملت نیست که خودش داره تایید صلاحیت میکنه. نکته دوم این که در رابطه با صحبتی که شما فرمودید که اگر شخصی بیاد و مذهبی نباشه یا تحت شرایط برنامه دیگه باشه، آیا تایید صلاحیت میشه یا خیر؟ من یک سوال دارم از شما، اصلا کل ملت ایران اینو میدونن، چطور میشه که در انتخابات ریاست جمهوری 618 نفر 630 نفر حدودا برای انتخابات ریاست جمهوری شرکت میکنن، اما در مجموع این ثبت نام شدگان فقط 4 نفر مورد تایید هستن، تایید صلاحیت میشن؟ یعنی بین هر 600 نفر در ایران یا 700 نفر فقط 4 نفر مورد تایید هستن،
نکته بعدی، من آنتی قامور بررسی که انجام دادم نمایندگان رو میشناسم که از خشت‌های مختلف مذهبی، عربیت‌های مختلف مذهبی در ایران بودن، مثلا اهل تسنن بودن حتی یا اصلاح عرب بودن و بسیار کارآمد بودن برای شهرستان خودشون. به عنوان مثال در یکی از شهرستان‌های خراسان رضوی طبق اطلاعاتی که من بررسی کردم نماینده‌ای هست به نام آقای دکتر رحیمی. ایشون در چند مرحله از اهل سنت در جایی صحبت شد، اومدن صحبت کردن. الان آقای محمد امین، شما اینجا رو این تریبون رو در اختیار شما نذاشتیم که تبلیغ انتخاباتی بکنید. ببینید بحث این سوال، من روی خط بمونید، من یه سوال دارم از شما. اساساً با این سیستمی که وجود داره، ما به فرد فرد آقای دکتر رحیمی و امثال اون کار نداریم، تو این سیستمی که وجود داره میشه از توش یک مجلس سالم بیاد بیرون به طور کلی؟ این مشخصه شما اصلا همچین اتفاقی نخواهد افتاد و نمیافته. بله متشکرم از شما آقای محمد امین، خیلی سپاسگزارم، لطف کردید که در برنامه حاضر شدید. به حال حالا دوستان میان نظرشون رو میگن، حالا به حال بعضی از دوستانم میخوان در آستانه انتخابات برای با کسانی که میشناسن یه جوری تبلیغ هم بکنن دیگه به هر حال. ولی واقعیتش اینه که به این فکر بکنیم که سیستمی که برای تایید یک نماینده، تازه تایید کاندیدایی، کاندیداتوریش 4 میلیارد تومان تا 4 میلیارد تومان، حالا رقم‌ها دقیقاً چقدر هست ما نمیدونیم، یکیش هم آقای فلاحتی در برنامه در واقع خودشون اعلام کردن که از منبع موثقی که مثلا آقای غلامرضا تاجگردون بودن که ایشون یه مبلغ مشخصی رو به شورای نگهبان دقیقاً تو همین دوره داده تا تایید صلاحیت شد. یعنی شورای نگهبان گفته بوده که من تایید صلاحیتت نمی‌کنم مگر اینکه این پول رو بدی. پول رو گرفتن، تایید صلاحیت کردن. این تایید صلاحیت با پول دیگه چه مدلیه؟ والا خیلی چیز عجیبی است. یعنی هر جای دنیا اتفاق بیفته کل اون مملکت و تمام اون ساختار اون نظام و حاکمیت می‌ریزه به هم. ولی اینجا آقای محمود صادقی دیروز اعلام کرده هیچ خبر خاصی هم نشده. حالا باید منتظر واکنش مردم بود البته در انتخابات. بریم در این فرصت دو تا پیام صوتی دیگر رو بشنویم، برمیگردیم و با ادامه برنامه در خدمت شما خواهیم بود. رد صلاحیت گماردگان مجلس به دلیل اختلاس که با دریافت 4 میلیارد تومان رشوه تایید صلاحیت میشوند، باید گفت که لیست اختلاسگران و مفسدین هنوز تکمیل نشده و التماس روحانی بنفش جهت شرکت در انتخابات خرید زمان برای رهبر موقت است. رأی دادن یعنی تایید دزدی، یعنی تایید رشوه و اختلاس، یعنی تایید سرکوب در دیکتاتوری خامنه ای. رأی بی رأی، جمهوری اسلامی نمیخوایم، نمیخوایم. مردم یادتون نره، رای بی رای، به هیچ نماینده مجلسی ما رای نمیدیم، تو انتخابات شرکت نمی کنیم. اشک تمساح اینا رو باور نکنید. مثل خمینی که تو نوفل و شاتو سخنرانی کرد، دروغ گفت، هفت باد هواست، قول اینا باد هواست. اینا همونایی هستن که 10 روز اینترنت رو از ما قطع کردن، اینا همونایی هستن که اینترنت رو فیلتر میکنن، تلگرام رو فیلتر میکنن، قانونای مندرآوردی تصویب میکنن. نماینده مجلس هم نماینده مجلسی که 200 میلیون یورو هزینه کرد تا 176 تا گل رو پرپر کنه. نماینده مجلس از کجا میاره 300 میلیون دلار برای سر ترامپ جایزه تعیین میکنه؟ نماینده مجلس به نفع من و تو هیچ قانونی تصویب نمیکنه و نخواهد کرد. اینا فقط برای ویران کردن کشور اومدن، کشور ما رو آباد نمیکنن. اون از سیستان، بلوچستان، اون از خوزستان، اون از کردستان، اون از کرمانشاه و شهرهای زلزله زدهش، اون از آذربایجان و شهرهای زلزله زدهش. اینا به نفع ما هیچ قانونی تصویب نخواهد کرد. برای فتنه‌گری بودجه تعیین میکنن، بودجه تصویب میکنن، برای آبادانی نه. خدمت شما عرض بکنم که ما به روال برنامه های پیشینمون یک نظرسنجی هم با موضوع برنامه امشب توی کانال تلگرام صدای آمریکا گذاشتیم و چند هزار نفر رأی دادن. پرسیده بودیم آیا شما به سلامت انتخاباتی که عذرخواهی میکنم در چارچوب نظام جمهوری اسلامی ایران برگزار میشود باور دارید؟ بله خیر دوتا جوابی بود که ما داشتیم و 7% جواب بله رو انتخاب کردن، یعنی باور دارن به سلامت انتخابات، و 93% گفتن ما باور نداریم به سلامت انتخابات. اگرچه ما در واقع دوستانی مطرح کرده بودن از طریق پیام هایی که فرستاده بودن که این نظرسنجی ها نمیتونه دقیق و علمی باشه. بله ما هم باور داریم، به هر حال چون معلومه که جامعه
در واقع مشخصی است، تعداد محدودی آدم در شرکت میکنن، ولی به هر حال ما این نظرسنجی ها در فضای در واقع مجازی بسیار رایج هست و آنچه که ما گذاشتیم 93% رأی خیر دادن و 7% هم رأی بله دادن. خب بریم سراغ ادامه برنامه و تلفن‌های بیشتر. آقای خسرو از اسلام شهر روی خط ما هستن. آقای خسرو شما نظرتون چیست؟ آیا با وضعیت موجود میشه انتخابات سالمی در ایران برگزار کرد؟ سلام عرض می‌کنم. زیادم نفتون خواهش می‌کنم. بفرمید. موجود نیست که اون مملکت کاری نیست. میگه مجلس دولت فلان طرح رو تایید کرده. ولی من نمی‌دونم چرا اینا اجرا نمیشه. همون فکر با من مونم به این چه رایی برای چی میگه یه این رایی بدیم به چی رایی بدیم دونی که نمانده مجلس میگه 4 میلیارد میخوام برای تایید صلاحیت. خب این شرط ها از اول تا آخرش کلان دوزدی بسته نظرم به چی نمیدی برن رایی بدن. بله متشکرم جناب خسرو، خیلی سپاسگزار که در برنامه امشب مشارکت کردید. آقای ناصر از ایران روی خط ما هستن. آقای ناصر درود بر شما، صحبت های شما رو میشنیم راجع به موضوع برنامه امشب. بابا سلامت کردن خدمت شما. سلام بر شما. عرض کنم که اصلا کل نظام در پیش مردم رد صلاحیت تا تیسوز مجلس شما. من یه مسئله که میخوام بگم شریف تنده ولی در حقیقت درسته. ببین تبلیغات یا زمان رجی بوده پیره مردی مشتفه و ناتوان بر سطحی اصاب دست خیابان خلوت نشسته خبرنگاری از اون حضای پدرزم چه چیز نشستی برای منتظر چی هست پیر مرد خب که میگه بره رای بده پیر مرد میگه من توانی ندارم دستم میلرزه پاهایم جام ندارم اختیار ادرارم میگذم عقل و هوش و شعور و شناخت از دست دادم اون رستم نمیتوانم تشخیص بدم از نفس افتادم دام چوب میزنم چشمانم سو ندارد هر کجا میرم بی اختیار بوی جنگی از من خارج میشود خبرنگاری که این پدرزم قصیر نشستی زود داشت برو 12 تا عکس به بعد ثبت نام کن تو بهترین گزینه برای مجلس خبرگان و شورا میگم اون هستی صندلی خالی برای افراد تو زیاده و روزانه 10 بسته هم مایدگی به شما میدن این تنگ بود دارم ولی 90% خیلی ممنونم از سپاسگزارم. منم ممنونم از شما آقای ناصر که در برنامه حاضر شدید. حالا مطلب طنزی رو با موضوع برنامه مطرح کردم. بریم سراغ یک تماس دیگه. فرصتی داریم که یک تماس دیگه در انتهای برنامه بگیریم. آقای سعادت از فرانسه روی خط ما هستن. نفر بعد آقای سعادت مختصر و مفید نظرتون راجع به موضوع برنامه امشب روی خط بفرمایید. خانم سعادت عذرخواهی میکنم. فقط یک کلمه میخوام بگم وقت عزیز شما رو نگیرم. خواهش میکنم بفرمایید. من بگم کدوم انسان وطن پرستی ها که شرف و وجدانش رو زیر پا نذاره و حاضر بشه بره پای صندوق. 40 سال دیدیم. اگر سالهای اول بود میگفتیم خب نمیشناختیم اشتباه کردیم. 40 سال مکافات زج بدبختی کشیدیم و نماینده هایی که فرستادیم دیدیم هیچ کارن. کدوم با وجدانی حاضر میشه پای صندوق بره که اسم خودشو بذاره وطن پرست؟ من فقط همین یک کلمه رو میگم، وقت شما رو نمیگیرم. بسیار ممنونم خانم سعادت، سپاسگزارم از شما. به انتهای برنامه رسیدیم و فرصت نداریم خط دیگه ای بگیریم. خدمت شما عرض بکنم که ببینید ما موضوع برنامه امشبمون اساسا راجع به همین موضوعی بود که آقای محمود صادقی مطرح کردن، شورای نگهبان چند میلیارد پول میگیره تا تایید صلاحیت بکنه. تازه حالا حتی این رو هم اگر در نظر نگیریم که این خودش یک فسادی است دیگه، در نظر نگیریم اساسا خود مجلس چی کار است در مملکت؟ یعنی واقعا به این فکر بکنید. در قضیه اگه خاطرتون باشه برجام، مجلسی ها خیلی شلوغ میکردن و سر و صدای زیادی میکردن علیه دولت و میگفتن فلان و بهمان ما نمیذاریم این برجام، قرارداد ننگین است و فلان است. با یک تلفن آقای خامنه ای کل مجلس 10 دقیقه برجام رو تصویب کردن تموم شد رفت. در قضیه بنزین اصلا مجلس رو به حساب نیاوردن. 3 نفر از سران قوا رفتن تو اتاق نشستن، چای و بیسکویت و موز و اینا رو هم خوردن، با هم تصمیم گرفتن بنزین بشه 3000 تومان. تصمیم دیگه 3 نفری با هم گرفتن. پس مجلس چی کار است اون مملکت؟ یعنی هیچ کاره. در واقع عملا با کارهایی که داره انجام میشه این پیغام به خود مردم مرتب داده میشه که آقا اصلا مجلس اینجا کاری نیست که ما بخوایم حالا تاییدش بکنیم نکنیم، شما رأی بدید ندید.
به این نکات ریز دقت بکنید که اساساً مجلس در اون کشور کاربرد و کارکردی نداره. اگرچه همین آقای محمود صادقی که به قول خودش افشاگر روزی که سپاه در زمره گروه‌های تروریستی قرار گرفت، اولین نفر لباس سپاه پوشیده در مجلس حاضر شد. پس خیلی فریب نباید خورد. شب و روزتون خوش و بدرود. این صدای آمریکاست.